فراخوان مریم رجوی به حمایت از اعتصاب رانندگان و کامیونداران. اعتصاب رانندگان کامیون به 112 شهر ایران کشیده شد. نگرانی رژیم از بازگشایی مدارس و تمدید آماده باش نیروی انتظامی. خانم مریم رجوی درباره اعتصاب سراسری رانندگان و کامیونداران طی پیامی گفت: به رانندگان و کامیونداران شریف که در بیش از 100 شهر در سراسر ایران دست به اعتصاب زده اند درود می فرستم. رژیم آخوندی نمی خواهد و نمی تواند درخواست های برحق کامیونداران را پاسخ دهند. این خواست ها تنها با آزادی و حاکمیت مردم امکان پذیر است. همگان را به حمایت از اعتصاب کنندگان فرا می خوانم. امروز 31 شهریور اینجا هم کمربندی اصلی قم، هیچ کامیونی می‌بینید که تردد نداره، اینجا کمربندی اصلی قمه. کامیونداران بروجه، اعتصاب بروجه 31 شهریور. امروز 31 97 اینم پایانه بندر عباس. قدیم کرج هیچ تریلی بار نزده. نام که تو اعتصابنده وایسادن دم ایرانور. 1-7 1-7 از میلک خالی برمیگردیم جاده نایم به اردستان. اعتصاب کامیونداران خمینی شهر اصفهان، هیچ کس بار نمیزنه، نه بار نمیگیره. پارکینگ خوردوغ هم اکنون اتوبان هم نگاه کنید، فقط سواری تردد داد. کامیون به هیچ عنوان کامیون نبره بیا. 1-7-1397 پاروری دسپول، اینم میدون بار دسپوله که خبری نیست. از صبح روز یکشنبه اول مهر، رانندگان کامیون در 112 شهر دست به یک اعتصاب یک پارچه و سراسری زدند. اغلب پایانه های حمل و نقل شهرهای مختلف خالی است و رانندگان کامیون ها برای بارگیری حاضر نشدند. اینجا پارکینگ تاکسیرانی اصفهان. ببینید چقدر ماشین اینجا خوابیده. امروز اول مهر ساعت 11:18 این فیلم ما براتون گرفتم. امروز 1 مهر ما پایان شاپور زدید اصفهان مثل مرد خوابیدن. پایانه بندر امام، خلوت خلوت 1-7-97 مهر ماه 1397 اول مهر، صنع فولاد اهواز دریغ از یک ماشین، دریغ از یک ماشین، چه برای تخلیه چه برای بارگیری. این اعتصاب سراسری کامیونداران در اعتراض به پایین بودن نرخ کرایه ها و گرانی قطعات یدکی و پاسخ نگرفتن درخواست ها و مطالباتشان صورت گرفته است. این هم از اتوبان قم کاشان، یه دونه تریلی پیدا نمیشه داخل جاده. سلام دوستان، اینجا انجمن سنفی رانندگان نقل کالای عراق، پایانه عراقه، تاریخ 1-7-97. همونجوری که میبینید سالن اعلام بار تعطیل. اعتصاب رانندگان عراق مورخه 1-7-97. با سلام، امروز 1-7-97 اعتصابی کامیونداران سراسری کشور به خصوص اصفهان، تانکردارا در شهرهای همچون سبزوار، ملایر و نهاوند، رانندگان خشمگین در جاده ایستادند و جلوی کامیونهایی را که بار زدند میگیرند و مانع رفت و آمد آنها و خدشه به اعتصاب میشوند. روز یکشنبه همزمان با اعتصاب سراسری کامیونداران، رانندگان مینیبوس در مهاباد نیز در اعتراض به پاسخ نگرفتن به مطالباتشان دست از کار کشیدند و اعتصاب کردند.
دانشجویان دانشکده علوم پزشکی در دانشگاه ملی تهران روز یکشنبه در اعتراض به انتقال دانشجویان خارجی به این دانشگاه تجمع کردند. شماری از والدین دانش آموزان به همراه دانش آموزان دبیرستان ایران شهر در گرگان در اعتراض به انتقال این دبیرستان به مکان نامناسب توسط کارگزاران رژیم روز یکشنبه در مقابل این دبیرستان تجمع کردند. رژیم آخوندی در وحشت از اعتراض دانش آموزان همزمان با بازگشایی مدارس روز یکشنبه از ادامه آماده باش نیروی انتظامی خبر داد. پاسدار حسین رحیمی، سرکرده نیروی انتظامی تهران بزرگ، در این باره گفت آماده باش پلیس در دو هفته آغازین مهر ماه ادامه خواهد داشت. خاطر نشان می شود خانم مریم رجوی طی پیامی به مناسبت سال تحصیلی جدید خطاب به دانش آموزان و دانشجویان از جمله گفت هر مدرسه را یک کانون شورشی، هر دانشکده را یک کانون شورشی و هر شهر ایران را یک شهر شورشی کنید. رادیو آلمان در گزارشی از گردهمایی جوامع ایرانیان در نیویورک گفت رودی جولیانی روز شنبه همزمان با حضور در نشست نیویورک در توییتر خود از مریم رجوی به عنوان زنی قهرمان یاد کرد. وی تیر ماه امسال نیز با شرکت در گردهمایی سالانه سازمان مجاهدین خلق در پاریس این سازمان را آلترناتیو نیرومند رژیم ایران خوانده بود.